ای جمال چطوری داداشم؟ من با شما هیچ نسبتی ندارم. به من داداش نگید. من برای شما مردم، شما برای من. چی؟ الو جمال؟ تو چی داری میگی؟ احمد کجاست؟ گوشیو بهش بده حرف بزنم. اون عوضی رو از خونم با لگد پرتش کردم بیرون. بعد از این شما هم سعی نکنید اینجا تماس بگیرید. الو؟ الو جمال؟ اون داداشی که با صدای بلند جلوی من حرف نمیزد امروز بهم توهین کرد.